ایرن زازیانس هنرپیشه زیبای قبل از انقلاب که تاب و شکنی کرد و برای اولین بار با مایو 2 تیکه در سینما ظاهر شد. با ما همراه باشید که به ماجرای برهنه شدن ایرن و سرنوشتش بعد از انقلاب و بیماری سخت این بازیگر محبوب قبل از انقلاب بپردازیم. اما قبل از هر چیز تا یادتون نرفته لطفاً برای حمایت از ما ویدیو رو لایک کنید و برای دوستانتون هم ارسال کنید که بیشتر دیده بشه. اگر هم هنوز عضو کانال ما نشدین میتونین با زدن دکمه سابسکرایب به ما بپیوندین. زنگوله کنارش هم بزنید تا از ویدیوهای بعدی ما زودتر با خبر بشید. خیلی‌ها معتقدن که تا سال 1336 سینمای ایران بازیگر داشت اما ستاره نداشت و با روی پرده رفتن فیلم چشمه آب حیات با بازی ایرن سینمای ایران صاحب ستاره شد. ایرن در همون سال در فیلم قاصد بهشت ساخته ساموئل خاچیکیان ایفای نقش کرد. ایرن در سن 31 سالگی و برای اولین بار به عنوان یک زن ایرانی با لباس شنای 2 تیکه روی پرده سینما ظاهر شد و با این کارش نه تنها تماشاگران سینمای ایران در دهه 30 بلکه حتی ساموئل خاچیکیان کارگردان فیلم را هم شوکه کرد، چون که تا اون زمان بارها ستاره‌های خارجی زن با مایو 2 تیکه روی پرده سینمای ایران دیده شده بودند، اما هیچ کس ستاره‌های ایرانی رو با این پوشش در سینما ندیده بود. استقبال از این فیلم به حدی زیاد بود که اکثر سینماها به اجبار 2 نوبت بیشتر این فیلم رو نمایش میدادن. درسته که فیلم قاصد بهشت به خاطر پوشش سی ایرن جنجالی شد، اما همین قضیه باعث معروفیت بیشتر ایرن شد و مجلات اون زمان با چاپ عکس‌های اون باعث شهرت بیشترش شدن. بعد از اون ایرن در فیلم‌های دیگه‌ای هم ظاهر شد و موقعیت خودش رو به عنوان یک زن موفق در سینمای ایران تثبیت کرد. ایرن از دوران بازی در تئاتر با نصرت کریمی آشنا شده بود و در سال 50 در فیلم محلل در نقش شمسی نقش آفرینی کرد. ایرن زنی با تربیت ارمنی در فیلم محلل با ایفای نقش زنی مسلمان و سنتی بازی بی‌نظیری ارائه داد. اما این فیلم بعد از 3 روز اکران توقیف شد و در زمان خودش فیلم بسیار پر سر و صدایی بود. ایرن که قبلا از همسر اول خودش محمد عاصمی جدا شده بود، در دوران فعالیت‌های سینماییش با دکتر شاهرخ رفیعی تهیه کننده سینما آشنا شد و ازدواج کرد، اما این ازدواج هم به جدایی ختم شد. ایرن بعد از انقلاب چند سالی در ایران موند و در 2 فیلم سینمایی خط قرمز مسعود کیمیایی در سال 59 و فیلم جایزه ساخته علیرضا داوودنژاد بازی کرد. اما متاسفانه فیلم خط قرمز توقیف شد و فیلم جایزه هم با سانسور قسمت‌هایی که ایرن در اون بازی کرده بود اکران شد. اما با این وجود ایرن تا سال 62 اجازه بازی در فیلم و سریال داشت، به طوری که در سریال هزار دستان هم نقش آفرینی کرد، اما باز هم تمام صحنه‌هایی که بازی کرده بود سانسور شد و در نهایت در سال 62 ایرن هم از سینما برای همیشه کنار گذاشته شد و دیگه اجازه بازی در هیچ فیلمی به اون داده نشد. ایرن در سال 62 بعد از ناامید شدن و خداحافظی از دنیای بازیگری برای دیدن خواهرش به آلمان رفت و به مدت 2 سال در آلمان موند و در فرانکفورت یک کلاس فشرده زبان و یک دوره بهداشت و زیبایی پوست گذروند. تخصصی که به اون کمک کرد تا بعد از برگشتن به ایران بتونه از طریق اون امرار معاش کنه. ایرن با وجود اصرار زیاد خواهرش ترجیح داد تا به ایران برگرده و در کنار مردمی باشه که فیلم‌های اون رو می‌دیدن و در سال 1364 دقیقاً مصادف با بمبارون‌های تهران به این شهر برگشت و بلافاصله کارش رو در زمینه پوست و زیبایی شروع کرد. در اواخر دهه 70 به مدت 2 سال با بیماری سرطان ریه دست و پنجه نرم کرد، اما بعد از چند سال درمان و انجام 2 جراحی سخت و تحمل یک دوره بیماری در مرداد ماه سال 1391 در سن 85 سالگی در بیمارستان دی در تهران درگذشت. ایرن زازیانس در روز 20 مرداد ماه سال 1306 در شهر بابلسر و در خانواده ارمنی به دنیا آمد. خانواده زازیانس از بازماندگان نسل‌کشی ارمنی‌ها در سال 1915 میلادی بودند
که از نخجوان به ایران مهاجرت کردند و در مازندران ساکن شدند. در سن 16 سالگی با محمد عاصمی شاعر، نویسنده و ناشر مجله کاوه در آلمان آشنا شد و ازدواج کرد و چند سال بعد با همسرش به تهران اومد. ایرن که خیلی جوان بود بعد از ظهر برای تماشا به تئاتر فردوسی در خیابون لاله‌زار میرفت. تئاتر فردوسی توسط عبدالحسین نوشین بنیانگذار تئاتر نوین در ایران و همسرش تأسیس شده بود. در اون زمان گروهی از هنرمندان تئاتر در حال تمرین نمایش کارمند شریف بودند. ایرن هر روز به تئاتر فردوسی میرفت و تمرین اونا رو تماشا میکرد. به دلیل علاقه زیادش به تئاتر بهش اجازه داده بودن که در گوشه‌ای از جایگاه تماشاگران آروم و ساکت بشینه و نگاه کنه. یکی از همین روزا مهین دیهیم به شدت مریض شد و نتونست برای اجرا حاضر بشه و از اونجایی که اجرای گروه به خطر افتاده بود، از ایرن که در روزهای متعددی از روند تمرین این نمایش بازدید کرده بود، برای ایفای نقش به جای مهین دیهیم دعوت به عمل اومد. خود ایرن سالها بعد درباره پذیرش این نقش میگه اگه امروز بود جرأت چنین کاری رو پیدا نمی کردم. اون جسارت رو باید به حساب جوونیم گذاشت. ایرن در مورد نقش‌های سینماییش میگه بازیم در نقش‌های مختلف متفاوت بود. هر نقشی برام ویژگی خودشو داشت و سعی میکردم زنهایی که نقششون رو بازی میکردن درک کنم. سیر در احوال این زنها و مطالعه درباره احوال اونها برام خیلی جالب بود.